سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. درمان هیپرپلازی خشکیم پروستات و یا پروستات بزرگ شده اغلب شامل داروها و اقدامات پزشکی می باشه. با این حال یک بررسی جدید بر رژیم غذایی و مکمل‌ها برای درمان خشکیم پروستات به عنوان راهی برای کاهش علائم دستگاه ادراری تحتانی مرتبط با این بیماری تمرکز کرده است. در این ویدیو یافته‌های بررسی شده محققان در کنار توصیه‌های رژیم غذایی و مکمل‌ها رو برای درمان و پیشگیری خشکیم پروستات بررسی می‌کنیم. بررسی جدید درمان خشکیم پروستات که توسط دکتر اسپینوزا مدیر مرکز اورولوژی دانشگاه نیویورک آغاز شد، این بررسی بر نقش تغذیه در بزرگی پروستات تاکید دارد. اسپینوزا توضیح می‌دهد که می‌توان از تغییرات و مکمل‌های غذایی به عنوان رویکرد اصلی همراه با داروهای خشکیم پروستات و روش‌های تسکین علائم در مردان مبتلا به خشکیم پروستات استفاده کرد. در اینجا مروری کوتاه بر یافته‌ها بر اساس ارزیابی مطالعات تحقیقاتی می‌پردازیم. پروتئین حیوانی بیشتر از پروتئین گیاهی با علائم خشکیم پروستات مرتبطه. بنابراین به مردان توصیه میشه که تمامی یا بیشتر پروتئین‌های خود را از بین گیاهان به عنوان مثال لوبیا، عدس، سویای تخمیر شده، کینوا و مقدار کمتری از ماهی‌های آزاد نپرورشی مانند سالمون و ماهی سفید انتخاب کنند. سبزیجات می توانند به جلوگیری از بزرگی پروستات کمک کنند. مردانی که در کارآزمایی پیشگیری از سرطان پروستات شرکت کردند، در این آزمایش مردانی که کمتر از یک وعده در روز سبزی مصرف می کردند در مقایسه با مردانی که حداقل 4 وعده سبزیجات در روز مصرف می کردند بیشتر در خطر ابتلا به بزرگی پروستات بودند. ترکیب یک رژیم غذایی گیاهی با ورزش محافظت بیشتری رو ایجاد میکنه. مطالعه‌ای در این زمینه گزارش داد که ورزش هوازی روزانه همراه با رژیم غذایی کم چرب و پرفیبر غنی از غذاهای گیاهی میتونه عوامل خطر برای بزرگی پروستات رو کاهش بده. پژوهشگران توصیه میکنن که بهتر از نشاسته به خصوص نان سفید، ماکارونی سفید و برنج سفید دوری کنید. مطالعه‌ای که روی بیش از 1300 مرد مبتلا به بزرگی پروستات در مقایسه با افراد کنترل شده انجام شد، رابطه مستقیمی بین مصرف نشاسته و بزرگی پروستات نشان داده شد. خوردن نشاسته همچنین ممکنه منجر به افزایش فاکتورهای گلیسمی شود که رشد بزرگی پروستات رو تحریک میکنه. تعدادی از مکمل‌های غذایی طبیعی و گیاهی به عنوان گزینه‌های درمانی مورد مطالعه قرار گرفتند. برخی از این مکمل‌ها و فواید آنها مانند بتا سیتوسترول فواید مفیدی داره. این ماده مشابه کلسترول که به تسکین علائم پروستات کمک میکنه، نقش موثری در کنترل آن داره. بررسی بر روی بیش از 500 مرد مبتلا به پروستات و استفاده از بتاسیسترول نشان داد که این عنصر علائم ادراری رو بهبود میبخشه. بتاسیسترول رو میتوانید از مواد غذایی زیر به طور طبیعی دریافت کنید، مانند روغن‌های گیاهی، نخود فرنگی، آووکادو، بادام زمینی، لوبیا قرمز، سویا و جوانه گندم به دست آورد. مواد بعدی کوارستین می باشد. این ماده مغذی گیاهی یک آنتی اکسیدان و ضد التهاب قوی است که در انگور قرمز، پیاز و سایر غذاها یافت میشه. ترکیبی از کوارستین و فیناسترای منجر به کاهش قابل توجهی نزدیک به 20% در وزن پروستات می شود. کشف ترکیبات ضد درد در گیاه مرزه در جدیدترین تحقیقات 4 ترکیب شیمیایی ضد درد در گیاه مرزه توجه محققان را به خود جلب کرده. گیاه مرزی که در این تحقیق استفاده شده و نام علمی آن ساتوریا خوزستانیکا می باشد، محل رویش طبیعی اون در استانهای خوزستان و لرستانه. مرزه خوزستانی نه تنها در این استان بلکه در سایر استانهای جنوبی تا میانه ایران نیز رشد می‌کنند. آنچه که در این تحقیق جدید بدان اشاره شده، وجود ترکیبات شیمیایی با خواص ضد التهابی و ضد درد در نمونه‌هایی از این گیاهه که نه به شکل وحشی بلکه به صورت دستی کاشته شدند.
پیش از این به خواص 2 ترکیب از 4 ترکیب شیمیایی موجود در قسمت برگ و ساقه مرزه اشاره شد. این 2 ترکیب عبارتند از بتاسیستروزول و اسید اورسولیک می باشد. به عنوان مثال ترکیب بتاسیستروزول که در بادام زمینی نیز وجود دارد منجر به توقف رشد غده پروستات در حیوانات آزمایشگاهی شد. همینطور تأثیر مرزه در درمانهای دردهای عصبی و نرمی استخوان تأثیر بسزایی داره. مصرف روزانه 100 گرم مرزه در 500 گرم آب جوشانده تا 5 روز نه تنها باعث تقویت معده میشه بلکه در رفع زخم روده نیز مؤثر می باشه. همینطور کاهش چربی خون یک طرح تحقیقاتی است که در یک آزمایشگاه مرکز تحقیقات گیاهان دارویی به مدت 1 سال انجام شد. نتیجه نشان داد که گیاه مرزه با نام علمی ساتوریا خوزیستا اگر درست مصرف شود مانند داروهای شیمیایی میزان چربی خون رو در بدن انسان هم کاهش میده. گیاه مرزه به صورت تازه همراه با غذا مصرف می شود. همینطور خشک شده این گیاه به عنوان چای و یا دمنوش هم قابل استفاده می باشد. همینطور گیاه مرزه رو میتونید به روش‌های زیر هم مصرف کنید. به صورت دمنوش مرزه هست که میتونید 2 قاشق سوپخوری در نیم لیتر آب به مدت 15 دقیقه بگذارید دم بکشد. سپس محلول رو صاف نموده همراه با عسل روزانه 2 تا 3 فنجان میل کنید. این نوشیدنی گرم موجب بهبود سیستم گوارشی و تنفسی می شود. همینطور بهترین شکل مصرف عرق مرزه به این صورته که پس از صرف هر وعده غذا 1 فنجان عرق مرزه رو در 1 لیوان آب ریخته و محلول حاصل رو مصرف کنید که عرق مرزه موجب بهبود عملکرد سیستم گوارش میشه. همینطور روغن اسانس مرزه از طریق تخدیر بخار شکوفه و گیاه استخراج میشه. از خواص این روغن میتوان به شادابی پوست صورت، جلوگیری از پیری زودرس از جمله چین و چروک و لکه‌های تیره به خصوص زیر چشم مناسب برای رفع درد به خصوص درد گوش هم مصرف می شود. مرزه میتونه باعث واکنش‌های آلرژیک و جلوگیری یا کند شدن انعقاد خون هم بشه. توصیه میشه که حداقل 2 هفته قبل از عمل جراحی از مصرف این گیاهان خودداری کنید. نسخه تازه آنها برای سری اول میتونه باعث تحریک پوست و چشم بشه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، عضو کانال ما بشید و اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و خوشحال میشیم که نظریات و تجربیات خودتون رو در رابطه با این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.